سلام بچه ها، خسته نباشید. امیدوارم که تا این ساعت روز حالتون خوب بوده باشه. اومدیم که با هم دیگه آموزش فایبر گلاس رو با هم دیگه ببینیم. اول از همه رنگ کار رو میکشیم. رنگ کار رو که کشیدیم یه نیم ساعتی یه ساعتی باید وایسید تا رنگ کارتون خوش شه. بعد از این که خوش شد، شما حالا دوست داری یک خمیر روش بکش، دوست نداری، اون بستگی به کارت داره دیگه. کارت اگر خیلی مثلا چاله چوله داره و شیار و اینا داره، باید یک کد بکشی، یک حالت خمیر روش بکشی. بعد که شما خمیرتو کشیدی، پشم شیشه تو میذاری. پشم شیشه تو که گذاشتی، قشنگ همه جا رو منظم، جای خالی نباشه، جایی هم رو هم نباشه. خب دوستان، پشم شیشه رو که خوابوندیم، میان با قلمو، بستگی داره کارتون چقدر باشه. قلمو یک داریم، 1.5 داریم، 2 داریم، تا هر چند. من از قلمو 1.5 استفاده کردم. بعد تمام قسمت‌های کار رو همه رو با قلمو با چسب باید بزنیم تا خوب خیس بشه همه جاش. و بستگی به کارتون داره. من الان این کارا برای قطعات ماشین‌آلات اینایه، من اینو 2 لا میخوابونم. من لای اولش رو خوابونده بودم، بعد از لای دوم من فیلم بردارش کردم. قشنگ همه جاشو باید خیس کنیم. و من اینو همه جاشو خیس کردم. حالا میریم برای گذاشتن لبه کار. لبه کار رو باز اندازه میبریم، تمام قسمت های کارتون رو لبه میبریم. تمام قسمت ها شد، لبه هاشو میذاریم. این هم مثل همون اوله، رو هم دیگه نباشه، جایی هم خالی نباشه، همه جاشو میخوابونیم. و دوباره همون کار خیس کردن رو دوباره تکرار میکنیم. خب همه جای کار رو که خیس کردیم، میریم واسه هواگیری. قسمت هواگیری توی کار فایبر گلاس مهمترین قسمتشه. شما باید انقدر روی کار، خب دوستان، من چون قبلا هم روی این کار کرده بودم دیگه، الان تمام شده دیگه. این کار رو ما با هم دیگه تو فرصت 25 دقیقه تولیدش کردیم. ممنونم. خب دوستان، اینم نتیجه کارمون. یه قطعه خوشگل، خیلی هم خوشگل و زیبا، اینو تولیدش کردیم به اتفاق هم دیگه. روزتون خوش، امیدوارم روز خوبی داشته باشید. ممنون.